درود به تو که شاید همین لحظه میون شلوغی‌های زندگی به دنبال نشونه‌ای برای آرامش و امید هستی. خوشحالم که در این لحظه همسفر کانال راز هستی. امیدوارم هر آنچه دلت رو سنگین کرده آروم آروم جای خودش رو به امید، روشنایی و گشایش بده. شاید امروز حافظ حرفی برای دل تو داشته باشه، حرفی که درست در زمان مناسب به گوشت میرسه. خدایا دلهای خسته رو از امید لبریز کن و راههایی رو بگشا که هیچ کس انتظارشو نداشت. به هر انسانی که با نیتی پاک این غزل رو میشنوه آرامشی عطا کن که از هیچ اتفاقی گرفته نشه. اگر دلی چشم انتظار خبری خوبه، بهترین زمان و بهترین مسیر رو براش رقم بزن. اگر کسی در تصمیمی بزرگ مردده، نشونه ای رو پیش پاش قرار بده. عشق رو با حکمت، روزی رو با برکت و آینده رو با نور امید همراه همه ما قرار بده. من سکوت میکنم تا تو تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی و نیت کنی. خب اگه آماده ای بریم سراغ غزل امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چه پیامی برامون داره. غزل 248 میگه که ای صبا نکهتی از کوی فلانی به من آر، زار و بیمار غمم راحت جانی به من آر. قلب بی حاصل ما را بزن اکسیر مراد، یعنی از خاک در دوست نشانی به من آر. در کمینگاه نظر با دل خیشم جنگ است، ز ابرو و غمزه او تیر و کمانی به من آر. در غریبی و فراق و غم دل پیر شدم، ساغر می ز کف تازه جوانی به من آر. منکران را هم از این می 2-3 ساغر بچشان، وگر ایشان نستاندند روانی به من آر. ساقیا عشرت امروز به فردا مفکن، یا ز دیوان قضا خط امانی به من آر. دلم از دست بشد دوش چو حافظ می گفت، کی صبا نکهتی از کوی فلانی به من آر. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر و رازی که در این غزل نهفته است و در آخر هم اگر نیتی داشتی فالشو با هم بشنویم. توی بیت اولی که میگه ای صبا نکهتی از کوی فلانی به من آر، زار و بیمار غمم راحت جانی به من آر. حافظ از باد صبا میخواد عطر و نشونه ای از محبوب و براش بیاره، چون از غم دوری ناتوان و بیمار شده و تنها حضور محبوب میتونه آرامش بخش جانش باشه. گاهی انسان بیش از اون که به پاسخ نیاز داشته باشه به یک نشونه نیاز داره، به یک پیام، به یک امید یا حتی یک احساس که بهش یادآوری کنه هنوز مسیر زندگی روشنه. این بیت به ما میآموزه که در سخت ترین روزها هم امیدت رو از دست نده، چون گاهی یک اتفاق کوچیک میتونه مسیر زندگی رو تغییر بده. قلب بی حاصل ما را بزن اکسیر مراد، یعنی از خاک در دوست نشانی به من آر. دل من ارزشی نداره مگر اینکه با اکسیر آرزو زنده بشه. پس نشونه ای از محبوب برام بیار تا این دل دوباره جون بگیره. اکسیر مراد همون معنا و هدف زندگیه. انسان بدون هدف احساس پوچی میکنه. حافظ داره یادآوری میکنه که ارزش واقعی زندگی رو به ذهن من نزدیک کن، به حقیقت من نزدیک کن. عشق و ارزش‌های عمیق انسانی به من یادآوری کن، نه اون
داشته های ظاهری رو. توی بیت سوم که میگه در کمینگاه نظر با دل خویشم جنگ است، ز ابرو و غمزه او تیر و کمانی به من آر. با نگاه و عشق محبوب دل من آروم نمیگیره و همیشه بین عقل و احساس من درگیرم. میگه با خیشتن خیش تو جنگم، از زیبایی او تیر و کمانی برام بساز. حالا یعنی چی؟ یعنی توی زندگی خیلی از تصمیم‌های مهم بین عقل و احساس شکل میگیره. حافظ نمیگه احساس رو کنار بذار، داره میگه که رشد انسان زمانی اتفاق میفته که این دوتا رو در تعادل ازش استفاده کنی و مرز این دوتا رو متوجه بشی. در غریبی و فراق و غم دل پیر شدم، ساغر می ز کف تازه جوانی به من آر. از دوری محبوب و رنج‌های زندگی احساس پیری و فرسودگی میکنم. جامی از شور و جوانی برام بیار تا دوباره جون بگیرم. پیری همیشه نازنین به سن وابسته نیست. ناامیدی، اضطراب و فرسودگی روح انسان رو زودتر پیر میکنه. امید، انگیزه و عشق همون نیرویه که دوباره میتونه انسان رو به زندگی برگردونه. منکران را هم از این می 2-3 ساغر بچشان، وگر ایشان نستاندن روانی به من آر. یعنی حتی کسایی که حقیقت عشق رو انکار میکنن جرعه‌ای از این شراب معرفت بنوشن و اگر نپذیرفتن دست کم روحی آزاد و زنده به من عطا کن. یعنی چی؟ یعنی حافظ داره به ما میآموزه که برای اثبات حقیقت نیازی به جنگیدن با دیگران نیست. هر کس آمادگی دریافت حقیقت رو داره. مهم اینه که خودت مسیر رشد و آگاهی رو ادامه بدی. ساقیا عشرت امروز به فردا مفکن، یا ز دیوان قضا خط امانی به من آر. ای ساقی شادی امروز رو تو رو خدا دیگه به فردا موکول نکن، یا اگر قراره این آینده نامعلوم باشه از سرنوشت برامون امان و آرامش بیار. یکی از بزرگترین اشتباهات انسان زندگی کردن در آینده است. خیلی از فرصت‌های ارزشمند تنها به این دلیل از بین میره که مدام منتظر زمان بهتریم. این کمالگرایی دیگه. حالا اون واژه لوکسش میشه کمالگرایی که باعث میشه خیلیا تو لحظه درست کار رو درست انجام بدن. حافظ داره به زندگی آگاهانه در لحظه اکنون من و تو رو داره دعوت میکنه و در بیت آخر که میگه دلم از دست بشد دوش چو حافظ میگفت که ای صبا نکهتی از کوی فلانی به من آر. دیشب اونقدر از دوری محبوب بیتاب بودم که اختیار از کف دادم و پیوسته از صبا میخواستم نشونه‌ای و از یار و محبوب برام بیاره. آخرین بیت نشون میده که عشق واقعی انسان توانایی و قدرت حرکت رو به انسان میده. آرزو، امید، انتظار اگر با صبر همراه باشه میتونه انسان رو به مسیر رشد و شناخت عمیق‌تر از خودش هدایت کنه. و پیام غزل. حافظ تو این غزل داره از انتظار سخن میگه، اما نه اون انتظار منفعلانه، بلکه انتظاری که سرشار از امید و اشتیاق و حرکته. باور داره که حتی اگر محبوب دور باشه یاد اون میتونه دل رو زنده نگه داره. در زبان عرفانی توی تعابیری که از اشعار حافظ داریم، محبوب تنها یک انسان نیست بلکه حقیقته، آرامشه، خداونده، معنا یا هدفی که زندگی رو ارزشمند میکنه. هر بار که انسان از این معنا فاصله میگیره احساس غربت و خستگی میکنه و جالب چیه؟ هر بار که نشونه ای رو از اون پیدا میکنه دوباره جون تازه میگیره. اگر این غزل با زندگی امروز بخوایم بسنجیمش و درکش کنیم،
اینو پیدا میکنیم که خیلی از ما در انتظار نشونه‌ای هستیم، خبری خوب، موفقیتی شغلی، آرامشی در روابط، درمان یک نگرانی یا پاسخی به سوالهای آیندمون. حافظ همینجا میخواد به من و تو یادآوری کنه که امید بزرگترین سرمایه انسانه. داره به من و تو توصیه میکنه که شادی رو تو رو خدا به آینده موکول نکن، که اگر فلان اتفاق بیفته، فلان پول بیاد، فلان وعده بیاد، فلان شخص بیاد تو زندگی. میگه بلد باش همین الان از زندگیت لذت ببری. اضطراب فردا زیبایی امروز رو از ما نگیره. این خودش هنره. حتی اگر مسیر دشوار باشه، هر قدمی که با امید برداشته بشه ارزشمنده. و این غزل دعوتیه به زنده نگه داشتن دل. زندگی همیشه مطابق خواسته ما پیش نمیره، اما نگاه امیدوار، ارتباط با حقیقت و حفظ عشق در دل میتونه تاریکترین روزها رو روشن کنه. حافظ میگه گاهی تنها یک نسیم، توجه کن، یک نسیم، یک نشونه یا یک نگاه تازه کافیه تا مسیر زندگی دگرگون بشه. پس اگر امروز در انتظار گشایشی هستی، این غزل تو رو داره به صبر و امید و حرکت آگاهانه دعوت میکنه. حالا یه چیز جالب بهت بگم. حافظ تو این غزل از واژه نکهت یعنی نهفته استفاده کرده. حافظ از محبوب نمیخواد که فوراً بیاد، تنها عطری، نشونه یا اثری از حضور اون رو داره طلب میکنه. این نگاه نشون میده که تحولهای بزرگ همیشه با اتفاقهای بزرگ آغاز نمیشه. اینجاست که داره حافظ سرنخ ماجرا داره به من و تو میده. میگه گاهی یک الهام، یک گفتگو، یک کتاب، یک تصمیم یا حتی یک لحظه سکوت میتونه آغاز فصل تازه‌ای از زندگی باشه. در عرفان صبا نماد لطف الهیه، نسیمی که بی صدا میاد و دل رو دگرگون میکنه. حافظ به ما میآموزه که اگر دل آماده باشه، کوچکترین نشونه هم پیام آور بزرگترین تغییره. شاید اون چه امروز در زندگیت کم رنگ و ناچیز به نظر میرسه، همون دری باشه که فردا به سوی آرامش و رشد و گشایش گشوده میشه. و اگر با نیت این غزل رو گشودی، پیام اون بیش از هر چیز دعوت به امید و صبره. فالت میگه که فاصله میون تو و خواسته هات ممکنه که هنوز وجود داشته باشه، اما این فاصله به معنای بسته بودن راه نیست. احتمال داره این روزها احساس انتظار، دلتنگی یا بلا تکلیفی رو تجربه کنی. با این حال نشونه‌هایی از گشایش توی مسیر دیده میشه. مهمونه که با شتاب زدگی یا ناامیدی فرصت‌های پیش روی خودتو از دست ندی. این فال همچنین داره تو رو تشویق میکنه که به الهام‌های درونی، دیدارهای غیرمنتظره و اتفاقهای کوچیک اطراف خودت با دقت بیشتری نگاه کنی. گاهی پاسخ نیت نه به مشکل مستقیم، بلکه در قالب یک فرصت، یه آشنایی یا تغییری آروم وارد زندگیت میشه. اگه تصمیم مهمی پیش رو داری، عجله نکن، اجازه بده زمان مناسب فرا برسه. توی روابط عاطفی این غزل از زنده موندن محبت و امکان نزدیک شدن دلها داره سخن میگه، به شرط اون که صبر و صداقت و احترام حفظ بشه. توجه کن چی گفت؟ به شرط اون که صبر داشته باشی، صداقت داشته باشی و از همه چی مهمتر احترام حفظ بشه. در رابطه با امور کاری و مالی هم پیام خیلی واضحه، این که امیدتو از دست نده و امروزتو فدای نگرانی‌های آیندت نکن. حافظ در پایان به تو یادآوری میکنه که نسیم گشایش درست زمانی میوزه که دل پذیرای امید باشه. این بود پیام امروز. اگر این پیام، این غزل با حال و هوای این روزهای زندگیت هم صدا بود،
خوشحال میشم نیتت یا احساست رو توی کامنت ها به هم بگی. اگر از این تفسیر لذت بردی، با لایک کردن ویدیو و سابسکرایب کردن چنل و به اشتراک گذاشتنش با دیگران میتونی از من حمایت کنی. تا پیام بعدی پوینده باشی و پایدار.